السلام علیکم. امید منوم در هر کجا باشین جور خوش باشین. امروز منوم دی بڑے تیار بڑے را از اول تیار کرده بودم رسیپی شیر منوم قد آوشش دامن ترکین منی کاسا ماس بندازیم، شیر بندازیم، نمک، سرخ مرچ ثابت، زیره، بورا، تمام چیزا را انداخته خوب صحیح شده میکس کنیم. حالی بڑے کی تیار کرده بودیم او را استرین کنیم. من سروینگ بال از اول بڑے را بندازیم، از بعد برش میکسچری ماس را بندازیم، پیاز را ریز چاپ کنیم برش بندازیم. این مزهشی بسیار زیاد خوب منه. از بعد رد چیلی فلیک بندازیم، چاٹ مساله، از خط پودینه سیر گارنش کن، بسیار مزدار مایه، ټماټو کچپ وغیره کام بندازین. امید منم که رسیپی خوش مانده باشه. این رسیپی را ضرور ترای کن. خداحافظ.